मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे بی خیال علی. از این اتفاقا کاملا مشخصه که هر کاری که با تو تمنا شده توش حسنا دست داشته. شما چی دارین میگین عمه جان؟ آره علی، ولی اگه تو میخوای عمدن خودتو به نفهمی بزنی این قضیهش کاملا جداست. اما اگه تو مطمئنی این همون آدمیه که قبلا به تو شلیک کرده و حسنا هم همش داره باهاش ملاقات میکنه، پس باید بگم که اونو از قبل میشناسه. من با حسنا حرف میزنم. نه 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 علی، داری چی کار میکنی؟ الان اگه تو باهاش حرف بزنی اون با خبر میشه و میفهمه که تو همه چی رو میدونی پسر خوب. پس من به نظرتون باید چی کار کنم عمه جان؟ ببین علی، تو فعلا فقط تو سکوت تماشاش کن و سر یه فرصت مناسب باهاش حرف بزن. ببین علی، اگه تو مدرکی نداشته باشی پس اون خیلی واضح انکار میکنه. حسنا تو عقد منه و تا زمانی که تو عقد منه اجازه نمیدم کسی بر علیش حرفی بزنه. مولا مولا میره مولا مولا میره این که باهاش چه نسبتی دارم تصمیم اینو خودم میگیرم، نه کس دیگه ای. متوجه شدید؟ چه خبره؟ الو چته؟ راستش اینجا منتظرتون بودم که خوابم برد. شما خیلی دیر نکردین؟ چرا؟ تو مشکلی داری؟ نه خب من چه مشکلی باید داشته باشم؟ مامان چطوره؟ مامان کاملا خوبه، بهش دارو دادم خوابیده. شما تنهایی سر کار میرین، نظرتون چیه که از فردا باهاتون بیام؟ منظورم اینه که هم برای شما خوب میشه، همین که من از بیکاری حوصله‌ام سر نمیره. باشه خب مشکلی نیست، اگه ناراحت شدین من معذرت میخوام. من میرم. وایسا، فکر کنم تو هم راست میگی. باشه، فردا حاضر باش، با تهیه کننده جلسه دارم. در ضمن لباس درست حسابی بپوش. حالا از اینجا برو. انگار آشنایی قدیمی به نظر میرسه. از این اتفاقا کاملا مشخصه که هر کاری که با تو تمنا شده توش حسنا دست داشته. اگه تو مطمئنی این همون آدمه که بهت شلیک کرد و حسنا رو هم اینجوری داره ملاقات میکنه،
پس به نظر میرسه که از قبل اونو میشناسه. علی تو فقط تو سکوت فعلا تماشاش کن و سر یه فرصت مناسب باهاش حرف بزن. ببین علی، اگه تو مدرکی نداشته باشی پس اون خیلی واضح انکار میکنه. نکنه پشت این قضای حسن دست داشته باشه. نه این ممکن نیست. اما اگه اینجوری باشه چی؟ من باید بفهمم. چایتون آوردم. به این چیزا نیازی نیست. من نمیخوام تو کارای منو بکنی. من کاراتونو با رضایت خودم انجام میدم. من نمیخوام به عادتی دوچار بشم که بعداً مجبور به ترکش بشم. منظورتون چیه؟ هیچی. میخوام بهتون یه چیزی بگم. شاید در مورد اون آدم میخواد با هم حرف بزنه. میخوام در مورد عمتون باتون حرف بزنم. من میدونم در مورد چی میخوای حرف بزنی. شما میدونین؟ آره، اینکه عمه بهت بد و بیرا گفته درسته. اما حسن جان، خب به حرفم گوش کن. عمه برای من حکم مادرمو داره. اون بزرگ این خونه است. اون حتی منو دعوا میکنه. تو باید تحمل کنی، چون من از این شکایت‌های هر روزه خسته شدم. من چاییم نمیخوام بخورم. اما علی من تو کجا رفته بودی؟ من پیش حسنا بودم. تو اتاقش بودیم. اون وقت چرا؟ یعنی چی؟ دلم میخواست واسه همین. چجوری باید بفهمونمت؟ حتما لازمه اون کاری رو کنی که من منعت میکنم. آره؟ آها، پس آیا لازمه که شما تو هر کارم دخالت کنین؟ یعنی من واقعا از این کارات خسته شدم دیگه. چند بار باید بهت بفهمونم که نیازی نیست انقدر با حسنا صمیمی بشی. مامان، شما چی دارین میگین؟ شما خوب میدونین که حسنا جونش رو به خاطر من توی خطر انداخت تا منو نجات بده. اما بازم شما اینجوری حرف میزنین؟ حالا هرچی، اون بهمون لطفی نکرده. اگه اون این کارو کرده پس درسته، ما هم بهش اجازه دادیم اینجا زندگی کنه.
اون اینجا به این همه راحتی و آسایش رسیده، دیگه واقعا چی میخواد؟ این راحتی حق اونه مامان. اون همسر علیه، شما بهش لطفی نکردین. همسرش هست اما خیلی زیاد نمیمونه. چی؟ چی شده؟ چیزی نیست. حرف منو با دقت بشنوید مامان. اگه شما تلاش کردین باز یه کاری بکنین، پس من طرف شما نه، بلکه طرف حسنا میمونم. انی کافیه. من دیگه نمیذارم شما بر علیه حسنا کاری کنین. یادتون بمونه. چطور جرأت میکنی انی؟ اینا همش به خاطر اون حسناست. من ازت متنفرم حسنا، متنفرم. خواسته ها محدودیتی ندارن، بسیار و پراکندن، ولی وقتی توی دل کسی خونه میکنن باهاش یکی میشن. دیگه درست یا اشتباه براشون فرقی نمیکنه. توی مسیر زندگی به راهشون ادامه میدن. پسر کجا موند؟ حاضر شدی؟ آره حاضر شدم. چه نیازی بود اینجوری تیپ بزنی؟ تو به عنوان راننده با هم میای. تو مگه نگفتی یه لباس شیک بپوشم؟ در ضمن من رانندت نیستم. به علاوه چرا با هم اینجوری حرف میزنی؟ ببین من شوهرتم، خدمتکارت که نیستم. تو حواست سر جاش هست؟ آره تازه حواسم سر جاش اومده. ببین با من درست رفتار کن، تو هنوز منو نشناختی. وگرنه چی کار میکنی ها؟ تو چی کار میتونی کنی؟ دندوناتو تو دهنت خورد میکنم. تو چی هستی؟ یه آدم معمولی یا عوضی؟ الو؟ به چی داری فکر میکنی؟ برو ماشین رو روشن کن. چشم الان میرم. علی اینجا نشستی؟ چت شده علی؟ انگار پریشون به نظر میرسی ها؟ نه اصلا همینطور نیست. من خوبم، خیلی هم خوبم. یه چیزی هست، ولی اگه تو نمیخوای به من بگی این بحثش کاملا جداست. راستش من خیلی گیج شدم امه جان. نمیتونم درک کنم اون آدم چرا اومده بوده حسنا رو ببینه. اون چیزی که عقلم میگه قلبم نمیتونه قبول کنه. علی به نظر من همه چیز خیلی واضحه. تو باید فهمیده باشی که هر اتفاقی برات افتاد توش حسنا دست داشته. چی شده؟ به چی داری فکر میکنی؟ اما عمه جان هدفش از این کارا چی میتونه باشه؟ علی تو هم خیلی ساده یا.
ببین عزیزم، همه چیز خیلی واضح و روشنه. اون تمنا رو از زندگیت بیرون کرد تا بتونه باهات ازدواج کنه. همین. از این بیشتر دیگه چی میخواست؟ حتی فکر میکنم که تو ماشینت مواد رو همون گذاشته باشه. به چی فکر میکنی؟ ببین الان این موضوع کاملا آشکار شده. اما اگه تو نمیخوای قبولش کنی، من نمیتونم دیگه چیزی بهت بگم. واقعا نمیتونم بگم. اگه این کارو نکرده باشه، پس داییش داییشم مطمئناً به خاطر زرنگی این به دام افتاده. وقتی این چیزا برای تو انقدر تکان دهنده است، تو تصور کن برای اون چقدر تکان دهنده بوده. خدای من، این دختر چقدر زرنگه، خیلی زرنگه. چه نقشه بزرگ و بی‌نقصی ریخت. واقعا که من که دلم واقعا برای اون تمنای بیچاره میسوزه. اون بیچاره چه شرایط بدی رو تحمل کرده. ببینم تو داری چیکار میکنی؟ گفتم دفتر میخواید برید، لباستون رو براتون حاضر کنم. یه بار بهت گفتم، مثل اینکه متوجه نشدی. بهت گفتم که از این کار خوشم نمیاد. خودم میتونم کارای خودم رو انجام بدم. شما چتون شده؟ چرا با من اینطوری حرف میزنی؟ مگه من چی اشتباهی کردم؟ اشتباه در برابر کار تو خیلی کلمه کوچیکیه. خب بگین من چی کار کردم که شما اینجوری با هم حرف میزنی؟ چرا ازم ناراحتین؟ من از شما چرا باید ناراحت باشم وقتی من و شما هیچ رابطه‌ای با هم نداریم؟ تو شاید فراموش کردی آدم از غریبه ها ناراحت نمیشه. علی چرا اینطوری رفتار میکنه؟ گاهی آبه، گاهی آتیش. این زندگی تا کی منو به چالش میکشه؟ تا کی؟ آخه تقصیر من چیه؟ خدایا تازه توی این زندگی لعنتی سایه مرد خوبی مثل علی رو حس میکردم. حالا اونم میخوای ازم بگیری؟ آخه چرا؟ چرا منو فریب دادی؟ واقعا حسن اون کار رو انجام دادی؟ چرا دلم نمیتونه قبول کنه؟ اما اگه اینو واقعیت باشن چی؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. فکر کنم که عقلت دوباره سر جاش اومده که امروز خودت بهم زنگ زدی. نیازی نیست انقدر حرف بزنی. من دلم برات سوخت. تو آدرس مینا رو میخوای دیگه نه؟ آره،
پس من هر کاری میگم و باید انجام بدی. من دیگه به حرفت گوش نمیدم. این توی که از این به بعد به حرف من گوش میدی. داری به من میخندی؟ خب پس چی کار کنم؟ حرفت خنده دار بود. خب ببین عبدالقادر، تشنه پیش کوزه آب میره، کوزه آب که پیش تشنه نمیاد ها؟ خب بگو چی میخواستی بگی که زنگ زدی؟ این چیزا رو تلفنی نمیشه گفت. اگه از من راه حل مشکل تو میخوای پس باید فوراً بیای پیش من. چقدر دیر کردی. این تمنا هنوز نیومده. منو راننده خودش کرده. ولی بیلو ماشینش خیلی خوشگله. عجب کولری داره. بله تمنا جون. هی بیلو، تو که کلن غلام حلقه به گوش زنت شدی. مامان جون تویی؟ آره دیگه، تو که اصلا به یاد مامان بابات نیستی. من فکر کردم خودم زنگ بزنم حالتو بپرسم. بگو حالت چطوره؟ خوبم مامان. تو بگو حال بقیه چطوره؟ چطور میتونیم باشیم؟ بابات خیلی مریض شده، منم توی این هوای گرم اومدم خریدای خونه رو انجام بدم. تو که اصلا به فکر مامان بابای پیرت نیستی بیلو. مامان از این حرفا نزن دیگه. خب بهم بگو کجایی؟ من همین الان. چی؟ راست میگی؟ آره مامان، پسرت مگه میتونه تنهات بذاره؟ تو فقط بهم بگو کجایی. آخه کجا باید باشم دیگه؟ تو همین بازار نزدیک خونه‌ام. باشه تو اونجا منتظر بمون، من الان میام. اگه تمنا جون اومد چی؟ نه بیلو، احتمالاً دیر میاد. تا اون بیاد من میرم مامانمو میبینم. آره برو بیلو، به مامانت این ماشینم باید نشون بدی. وای بزن بریم. عمه شما جایی دارین میرین؟ آره تو دفتر یه خورده کار داشتم. دفتر؟ الان؟ الان که همه رفتن و دفتر تعطیله. آره راستش من با یکی جلسه خیلی مهمی گذاشته بودم واسه همین. با کی؟ چت شده علی؟ تو چرا داری بازجویی میکنی؟ نه عمه جان، همینطوری داشتم میپرسیدم. منم باهاتون بیام؟ نه نیازی نیست علی، یه جلسه کوچیکه، خیلی زود برمیگردم عزیزم. خیلی خوب. علی تو که با حسنا حرفی نزدی. منظورم در مورد اون آدم. ببین اون خیلی زرنگه ها. اگه تو ذره‌ای بهش نشون بدی اون تا ته قضیه رو میخونه برات. نه عمه جان، من باهاش حرفی نزدم. آفرین عزیزم، خوبه. میدونی ببین علی، من خیلی دوستت دارم و تو برام ارزش داری و اینکه اون ازت سوء استفاده کنه من اصلا نمیتونم تحمل کنم. میدونم عمه جان. باشه عزیزم، پس مراقب خودت باش. منم همین که جلسم تموم شد برمیگردم. باشه. میبینمت.
اسم چیه نوشتین؟ چرا پاک نمیشه؟ این اسم دیگه از دستت پاک نمیشه. عروس شدن یکی از بزرگترین آرزوهای هر دختره، اما فکرشم نمی کردم که اینجوری بخوام عروس بشم. مامان جون، مامان خوشگل من، مامان من. بیلو پسرم، عزیز دلم، تو چطوری؟ خوبم، تو خوبی؟ ای وای ماشین خریدی؟ میخوای سوار شی؟ بذار پول اینو بدم بریم. بدش به من، بیا بریم. بیا بشین. بیا بشین مامان جون. برو تو بشین، من خودم میشینم. قربونت برم بیلو بسرم. ماشالله ماشینت چقدر خوشگله. مامان خیلی خوشحالی نه؟ چطور میتونم خوشحال باشم؟ اون مینای احمق پسرمو ازم گرفته. مامان من کنارتم، چرا این حرفا رو میزنی؟ خب به من بگو این ماشین مال خودته نه؟ بیلو چرا حرف نمیزنی؟ ماشین مال خودته نه؟ مال تمناست. آهان، پس اون تو رو راننده خودش کرده مگه نه؟ نه خیر مامان، اینجوری نیست. چیه هی داری واسه من مامان میکنی؟ من واسه همین ازدواجتو باهاش قبول کردم. مامان اون تو دلش هیچی نیست، فقط یه مقدار خشن به نظر میرسه. بیلو محض رضای خدا مرد باش مرد. بیلو مرد زنشو به خاک زیر پاش تبدیل میکنه، اون زن خاک زیر پاته، فهمیدی؟ خب من چیکار میتونم بکنم؟ الهی بمیرم برات پسرم. این تمنا بهت دستور میده نه؟ من نمیذارم همچین کاری باهات کنه. میخوای چیکار کنی؟ بهت میگم میخوام چیکار کنم. اول یه خوردنی چیزی برام بگیر. از صبح که من توی این هوای گرم هلاک شدم. منو ببر یه غذای خوب بده. بگو چی میخوری؟ حالا تو اول ماشین حرکت بده. بریم، من تو رو یه رستوران خوب میبرم، یه غذای خوب بهت میدم. بریم. هی من فکر کردم این ماشین بزرگ و خوشگل مال خودته، اما نه. تو هیچ وقت تو زندگی منو خوشحال نکردی. حواستو جمع کن پسرم، این خیابونای کوچیک جای این ماشین بزرگ نیست. مراقب باش، حواست باشه. یه ذکری چیزی بخون بعد سوار شو، قوانینو درست بلد نیستی. باشه. ببین من دیگه نمیخوام باز توی نقشه دیگه شریک بشم. تو فقط آدرس مینا رو بهم بده. وقتی ببینیش میخوای چیکار کنی؟ اگه اون مال من نشه نمیذارم مال کسی دیگه ای هم بشه. ببین عبدالقادر، این خیلی ساده است. من با مینا دیگه هیچ ارتباطی ندارم، واسه همین من آدرس خونش رو نمیدونم. چی داری میگی تو؟ و منو واسه چی خواستی ببینی؟ ای بابا، تو هم که همش عصبانی میشی. بذار فکر کنم. تو حسنا رو میشناسی آره؟ آره میشناسم، این خواهر کوچیکم میمونه. خیلی خوب، پس کار درست شد، مشکلت هم حل شد.
حسنا بهت آدرس خونه مینا رو میگه. ببین من یه چیزی رو نفهمیدم. این حسنا خونه تو چی کار میکنه؟ اون برادرزادم هست که بهش شلی کرده بودی، یادته؟ حسنا همسر اونه. وای بیلو، اینجا که رستوران خیلی گرونی به نظر میرسه. آروم تر بگو، یکی میشنوه. تو نگران نباش، پسرت الان پولدار شده. خب بگو چی میخوای بخوری؟ پسرم من چه میدونم اینجا چه غذاهایی داره. باشه پس من سفارش میدم. آره تو خودت سفارش بده، من که انگلیسی بلد نیستم پسرم. یه کاری کنین، اونی که از همه گرونتره اونو بیارین، همونی که گرونتره رو بیار، گرم باشه. مامان از رستوران خوشت اومد؟ غذای اینجا خیلی خوشمزه است. بیلو این چیزایی که میگی درست، ولی تو این همه پول از کجا آوردی پسرم؟ مینا بهم پول خیلی زیادی میده. وضع ما رو ببین، تو میدونی صابخونه به همون اخطاریه داده که خونه رو خالی کنی؟ پس چرا به من نگفتی؟ تو میخوای چیکار کنی ها؟ تو که به ما حتی یه سرم نمیزنی. حالا ناراحت نشو، یه کاری کنین خونه رو عوض کنین دیگه. ای بابا تو چی داری میگی بیلو؟ مگه بابا چقدر پول داره که بتونیم پول پیش خونه رو بدیم پسر دیوانه؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. علی؟ چیه؟ با من کاری داشتی؟ نه فقط گفتم غذا حاضره بیای بخور. درستم نیست. یعنی چی؟ از صبح هیچی نخوردی، لطفاً بیا. من بهت گفتم که نمیخوام چیزی بخورم. لطفاً اینقدر مزاحم من نشو. نیازی نیست بهم این حسو بدی که چقدر حواست به منه. فهمیدی؟ حسنا؟ بله. علی چی شده؟ هیچ چیزی نشده. یه اتفاقی افتاده. نکنی شما دعوا کردین؟ نه ما دعوا نکردیم. ببین حسنا، تو به من راستشو بگو، شاید بتونم کمکت کنم. میدونی که من علیو از بچگی میشناسم، اون حرفمو زمین نمیندازه. نه اینی اصلا چیزی نیست که نگرانش باشی. باشه درسته، هر جور خودت میتونی. داشتم فکر میکردم ما دوتا شام بریم بیرون. یه خورده خستم، امروز حال ندارم برم بیرون. حسنا تو اینجوری رفتار کنی پس علی چطوری بهت توجه کنه؟ اینی خونه از خانواده ساخته میشه. اگه تو در قلبتو ببندی، پس هر چقدر یه نفر تلاش کنه، تلاش اون شخص بیهوده است. من این چیزا رو نمیفهمم. فقط نمیخوام تو غمگین باشی. من کنارتم. باشه مادر من. یالا زود برو حاضر شو. حاضر؟ آره، ما دوتا شام میریم بیرون. اما بدون علی؟ باشه بابا، بدون علی نمیریم. تو برو حاضر شو، منم میام. بله؟ حالا دیگه منو یادت نمیاد ها؟ تو؟
تو چطور جرأت کردی به هم سنگ بزنی؟ ای بابا این همه عصبانیه؟ اون عشق و عاشقی تو فراموش کردی. اوف، ما دوتا چه عشقی به هم دیگه داشتیم. تو که نمیتونی فراموش کنی مگه نه؟ فقط خفه شو. گوشی رو قطع نکن. من باهات حرفی ندارم بزنم. تو میدونی که پلیسام دنبالتن؟ وقتی گیر اونا بیفتی من یه کاری باهات میکنم که فراموش نکنی. تو شاید فراموش کردی، هنوز یه سری از عکسات پیش منه که اگه تو فضای مجازی پخشش کنم اون وقت دیگه رو نداری حتی به کسی نگاه کنی. मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.